یه دوربین گذاری بکنیم. بریم بچه، اگه الان فکر میکنید صحنه‌تون بازم مثلا یا تاریکه یا روشنه، من این پست بارسه کلیک میکنم، میام اینجا، میتونیم چیکار کنیم؟ از این کم بکنیم، مثلا میگیم 14. خوبه، مثلا 14 و نیم، یه همچین چیزی میتونیم داشته باشیم. مثلا متریال این صندلی ها رو مثلا خوشتون نیومد، میتونیم بیایم متریال شیشه دادم به این چه باحاله. مثلا یه متریال استیل همچین چیزی، استیل خود اینجایی که به ما داده زیاد باحال نیستن. کنترل زد میزنم برگرده، همین میذاریم باش، اصلا کار نداریم. یه سرچ میکنم برم اینجا استیل چی داریم، به اینا هم میدم، اینجا هم میدم. مثلا یه استیل دیگه اگه پیدا بکنم خوب میشه. این خوبه، ببینید عالیه. مثلا روی این هم حتی میتونیم بدیم که حالا من توصیه نمی کنم، خیلی باحال اینا. خب بچه‌ها بریم که دوربین گذاری بکنیم. حالا ادامه در واقع تنظیمات رنگ و کنتراست رو حالا اونجا میتونیم انجام بدیم. بریم این قسمت، من همین رو همین صفحه تیردی میمونم. بریم بچه‌ها میخوایم دوربین بذاریم داخل کارمون. خب من اینجا خیلی خوشم اومد، اینجا خیلی باحال شد. میخوایم دوربین بذاریم داخل کارمون، میایم این قسمت سینماتیک، یه دونه دوربین اکتور خیلی ساده میذاریم. این نورا بچه هر کدوم یه خصوصیتی دارن و اونا همه تو انیمیشن ها باید بهتون بگم، اما برای رندر تک شات از این استفاده میکنیم. ببینید یه همچین نوری ما میده که حالا یه سری تنظیمات داره. میریم الان میخوایم بریم داخل دوربین، میایم اینجا پرسپکتیو میزنیم، میریم داخل دوربین. نکنید یه همچین صحنه‌ای به ما میده. حالا قبل اینکه اصلا دوربین تکون بدیم تنظیماتش رو اوکی میکنیم، اینو میذاریم روی DSLR. خب و میایم پایین، ببینم قسمت اگر قسمت دپس آف فیلدش رو اوکی بکنیم، یه حاله چیزی داره. اینا مثلا اینا میذاریم مثلا 1.8، یا مثلا میتونیم کمتر یا بیشترش بکنیم، مثلا 1.4. اینم اوکیه، اینو من کمش میکنم. اینا رو زیاد بچه‌ها فعلا من دست نمیزنم. آها بچه‌ها فوکوس ستینگه، اینو الان منواله، اینو میذاریم نو، دونت نو میذاریم که دقیقاً عین یه دوربین در واقع عکاسی ما کادر رو اون تنظیماتو بده. حالا دوربین تکون میدیم، میاریم اینجا، میایم اینجا. الان مثلا دوربین میتونیم اینجا بذاریم، مثلا اینجا رو رندر بگیریم، اینجا رو رندر بگیریم. من یه همچین جایی میذارم، مثلا اینجا. خب میخوام یه رندر عمودی بگیریم، یه افقی بگیریم، حالا فرق نمیکنه. این پشتم بچا HDR های همین جوریه فعلا. مثلا پشت میتونیم درخت بزنیم، پر بکنیم، شهر بذاریم و خب فعلا همینجوری باشه. این نور رو بچا میایم اینجا تنظیماتش رو نکنید. الان 16:9 یعنی DSLR 16:9. الان من میخوام اینو عمودیش بکنم. بعد چیکار بکنیم؟ اینو بیاریم بالا، اینو بیاریم پایین. این 36 این با این 20 و 25 میلیمتره. اینجا میذاریم 20/25 در 36. ببینید همین چیزی به ما میده. حالا اینو میبندم. قسمت لنس ستینگ میتونیم زوم بشه یا با این قسمت پایینی برمیگردم، حالا مثلا سرجاش میتونه بیا، با این میتونه دور بشه اصلا. میبینید یه همچین چیزی رو میتونیم داشته باشیم. یعنی کامل میتونیم یه صحنه باحالی و خروجی بگیریم. ببینید الان همچین چیزی. الان میخوام اینو رندرش کنیم. خب بچه‌ای که RTX ندارن، بریم بچه‌ها
مثلا RTX نداره. الان نورینو الان اوکی، همه چی الان اوکیه. F11 رو میزنیم بچه‌ها. خب صحنه ما بزرگ میشه. خب جی رو میزنیم که این نورها بره، این صحنه ما تمیز بشه. خب میایم این قسمت، این اسکرین چیه؟ اسکرین مثلا آخری ببینیم 300 میره، نه مثلا 200 کام تهشه، میذاریم 200 که آخرین کیفیت ویوپورت ما بده و از اینجا میتونیم بیایم های رزولوشن رو بزنیم، یه دونه اسکرین میگیریم اینجا سیو میشه. ببینید ایناش همچین صحنه ما میده، اما ما اینو اصلا نمیخوایم داشته باشیم. ببینید داغون صحنه. یه روش دیگه واسه بعضی که حالا بخوام فقط در حد همین حرکت انجام بدن این خوبه در بعضی مواقع. من F11 رو میزنم که صحنه از حالت فول اسکرین در بیاد. F11 منظورم همینه ها بچه‌ها، اینجا ما دارینو بزنیم بزرگ کوچیک میشه. خب میایم پست پروسس اینجا کلیک میکنیم، پست پروسس کلیکش میکنیم، اینجا سرچ میکنیم مثلا پس به پست پروسس که روشنه، اینجا سرچ میکنیم چی؟ پس این دوتا روشن میکنیم. فعلا بچه ها همین حرکت ها رو بزنیم، اینا همه روشن میکنیم، اینو خاموش کنیم، اینو میزنم روی مثلا 10، اینو میزنم روی 150. این بچه ها یه رندر به ما میده. ببینید اگه ما روی پس ترسینگ، اونا که RTX دارن راحت تر میتونن اینو درک کنن. ببینید منتظر تا یه رندری برای ما بگیره. خب الان از این ما میتونیم خروجی بگیریم برای خودمونا. خب این منتظر تا پر بشه این قرمز این پایین. بریم بچه‌ها الان رندرش تموم شد، میتونیم بیایم اینجا اسکرین شات، یه اسکرین شات بگیریم. ببینید خیلی عالی به ما این خروجی رو دادش. حالا نکته که هست بچه‌ها ببینید اصلا کیفیت نداره. ما اصلا از این روش اصلا رندر نمیگیریم، مثلا یه اسکرین شات بگیریم از صفحه یا همچین حرکت هایی. میایم چه کاری انجام میدیم؟ الان ما دوربینمون رو اینجا داریم. اگه اینجا سرچ بکنیم کامرا، اینجا دوربینمون داریم، سلکتش میکنیم. میخوام یه رندر اینجا داشته باشیم. میایم قسمت 3D رو همین پوشه وای میستیم، اینجا رو اینجا راست کلیک میکنیم، قسمت سینماتیک یه لول سکونس درست میکنیم. این لول سکونس یه صفری که اسمشو میذاریم، میایم داخلش برش میذاریم اینجا. دوربینمون رو بر میداریم میندازیم اینجا، ناکنی به ما کامل این صحنه رو داد. نمیخوام انیمیشن بسازیم، ما فقط میخوام یه رندر تک شات بگیریم. اینم از قسمت تایمش میذاریم رو ثانیه که ثانیه به ما بده، مثلا 5 ثانیه است. مثلا با این ثانیه هم زیاد اونقدر کار نداریم، همین در همین حد باشه کافیه. حالا از این قسمت هم میتونیم رنگ مثلا این تولبار رو تغییر بدیم، مثلا یه رنگی میتونیم داشته باشیم، مثلا سفید، مثلا زرد، که مثلا بتونیم راحت تر پیدا بکنیم صحنمون رو. مثلا همچین چیزی که اینو ما بزنیم میره داخل دوربین، اینو بزنیم از دوربین در میاد به همین راحتی. حالا میخوایم این صحنمون رو رندر بکنیم، میایم این قسمت. قبلش بچه‌ها حتما بیاید اینجا سیو آل رو بزنید و سیو کنید صحنتون رو که موقع نپره، یا اینجا بیاید این سیو کارنت لول رو بزنید، سیو آل رو حتما بزنید که کلا سیو بشه براتون. میایم اینجا قسمت دوربینمون، این قسمت، و میایم اینجا تنظیمات صفحه ماست. مثلا یه جا انتخاب میکنیم که سیو کنه پروژمون رو، مثلا همینجا مثلا میزنیم چی، مثلا رندر، مثلا آر میگیم آقا اینجا برای من سیوش بکن. با چه رزولوشنی، ابعادش چقدر باشه. مثلا من میگم میخوام ابعادش برای من
باشه، مثلا 4K میخوام باشه، نمیخوام فقط فول HD باشه، مثلا 1080 باشه. مثلا میذارم ایکسشو میذارم 2160 فکر میکنم 4K باشه در 3840 فکر میکنم ابعاد 4K فکر میکنم اینقدر باشه. بریم بچه ها، ابعاد 4K اینجا هست دیگه، 2160 در 3840. اینه بچه ها یادتون باشه عمودی بزنید، الان صحنه ما عمودیه، اینو سعی کنید جابجا بزنید، همچین چیزی میشه. با اینم کاری نداریم. این قسمت پایین استارت فریم رو مثلا میذاریم 1، میگیم آقا 1 مثلا بره 2 و با اینا دیگه بقیهش کاری نداریم اینجا. و از اینجا نکته‌ای که هستش، ببینید بچه‌ها الان من اینو رندر رو بزنم، فقط جاشو انتخاب کردیم و ابعادشو اکسپتش میکنم، میذارم رندر بگیره. از اون صفحه ما میاد یه رندری میگیره، یعنی با کیفیت مثلا 4K میگیره ها، قشنگ خیلی جالب و خفن میگیره. حتی میتونید مثلا کیفیت مثلا 16K هم بذارید، 8K هم بذارید که خیلی راحت براتون رندر میکنه. تو این تنظیمات رندر بچه‌ها بهتون تنظیمات رندر برای اونایی که کارت گرافیک RTX ندارن رو میگم که الان همینه، که اونایی که RTX دارن هم الان بهتون میگم که اونا چجوری میتونن رندر کنن. بریم بچه‌ها الان برای من رندر کرد، یه همچین رندری به ما داد. نکنید کیفیت عالی، یه زوم میکنیم نکنید تکچر 4K دیگه، یعنی راحت به ما اون تکچر رو میده و کیفیتش خیلی خوبه. یه همچین رندری میتونید داشته باشید از صحنه‌تون. حالا من یک تنظیماتی فعلا انجام ندادم. میایم اینجا بچه‌ها، ببینید من اینا رو حذفش میکنم یا خاموش هم میتونیم حذف کنیم، هم میتونیم خاموش کنیم. این اوتپوت که همیشه باید باشه، اوتپوت رو ما همیشه داریم. خب این قسمت برای کسایی که بچه‌ها کارت گرافیک RTX ندارن، یعنی پس تریسینگ نمیتونن استفاده بکنن، میایم اینجا این آنتی آلایسینگ رو میزنیم و اینش مثلا میذاریم 50، تیکش هم میزنیم، این تیکه رو باید بزنید. خب با اینجا دیگه کاری نداریم. های رزولوشن هم میتونیم داشته باشیم. از این ور میایم PNG رو انتخاب میکنیم، PNG رو داشته باشیم و از اینجا هم این گزینه، این رندرینگ هم برای ما میاد. الان یه بار دیگه رندر میکنیم. بچه‌ها یادتون باشه موقعی که میخواید رندر کنید یعنی اسمش اینه دیگه. خب مثلا میذاریم 1، چون اگه رندر کنید این رندری میره سر جای اون. اینو منتظریم تا رندر کنه ببینیم چه جوری میشه. و فکر کنم یه پریویو هم به ما نشون میده اینجا. بریم بچه‌ها، رندر ما دادش. ببینید این رندر قبلی است، این رندر بعدش. ببینید چقدر فرق میکنه. همون تنظیماتی که فقط انجام دادیم براش. میایم این قسمت دوباره اینجا. ببین بچه‌ها این JPG رو بذاریم، من PNG رو من حذفش بکنم. این قسمت هم بذاریم باشه. با اینا بچه‌ها فعلا کار نداریم، چون الان به درد ما نمیخوره و استفاده نمی کنیم زیاد ازشون. میذاریم JPG مونه ببینیم این رندر چجوری میشه. یک بار دیگه من اینو رندر میکنم. این های رزولوشن رو قطع میکنم که حالا کمتر طول بکشه. بچه‌ها رندرش معمولا طول میکشه، حالا بستگی به سیستمتون داره، مثلا 3 دقیقه 4 دقیقه اینا طول میکشه که رندر بکنه. بریم بچه‌ها، همچین رندری به ما داد که به نظر من خیلی خوبه. حالا میتونیم دوربینای مختلف بزنیم بچه‌ها، جای دیگه هم رندر کنیم. من داخل دوربین دوباره. حالا بچه‌ها که حالا RTX دارن در واقع پس تریسینگ اینا میتونن استفاده بکنن. این قسمت JPG رو من برمی‌دارم. معمولا من خودم با PNG میگیرم و این گزینه ها اینم خاموش میکنم چون حالا فعلا چون رندر پس تریسینگ میخوایم بگیریم دیگه. اینو میذاریم 50 بمونه. با اینا کاری نداریم فعلا در حد یه تست رندر.
میایم پس تریسینگ رو روشن میکنیم و دوباره رندر میکنیم، میزنیم و این رندر بشه. بچه ها رندرش رو برای ما گرفتش. ببینید این رندر شد با پس تریسینگ. خب 100% بچه ها پس تریسینگ کلا رندر خیلی بهتری میده، چون خب سیستم جدیدیه. الان این با پس تریسینگه، این با خود لومنه. ببینید صحنه رو یکم روشن‌تر میکنه، یکم باستابا یکم بهتره و در واقع نور یکم بهتر داخل صحنه مدیریت میشه. خب اما خب با همین لومن خب خیلی کار خفنی میشه کرد. اما نکته‌ای که هستش، ببینید بچه‌ها، شما با پس تریسینگ و با RTX نمیتونید به کارفرما در واقع مثلا داخل صحنه مثلا بچرخه بدید، مثلا بچرخه اگه RTX نداشته باشه. برای همین همه با همچین حرکتایی در واقع با همین الان چیزی که می‌بینیم الان رندره، با همین خروجی میدن. بچه‌ها اگه بخوای یکم صحنه رو، من پست پارسه بار کلیک کنم ببینم رفتش اصلا. آره اینجاست. نه پست پروسس کجا رفت اصلا؟ بریم خاموشش بکنم اینو. داخل صحنمون هستش ولی مشخص نیست. بچه پست پروسس الان من کلیک کردم، میریم داخل دوربین. الان انتخابه. حالا میبینید تکشن رو لود نشده به خاطر یکم صحنه چون سنگینه، برای همینه. بچه این قسمت لنز با بروم که کار نداریم، اکسپوژر هم همینطور کار نداریم. مثلا میتونیم کم و زیاد بکنیم، مثلا میتونیم بزنیم 15 صحنه ما روشن‌تر بشه، 14 یا همون 14 و 8 همچین صحنه‌ای داشته باشیم. قسمت بذار بیام اینجا، قسمت کالر گریدینگمون رو میتونیم تمپرچر صحنمون رو درست بکنیم، یا مثلا میتونیم کلا تغییر بدیم. مثلا میتونیم گرمش بکنیم، ببینید سردش بکنیم یا گرمش بکنیم، ببینید همچین صحنه. ولی خب فعلا صحنه ما اوکی بود از این لحاظا. اما میریم سراغ ساتوریشن کار که کم اللحاظ در واقع اللحاظ متریال و صحنه که داریم میتونیم یکم غلظت رنگا رو بریم بالاتر. مثلا 2 بذاریم بریم بچه‌ها، صحنمون خیلی بد شد و رنگا خیلی جالب نشد. مثلا 1 و 2، مثلا 1/3، 1/4 مثلا خوبه. اینو میبندیمش، میایم داخل کنتراست روشنش میکنیم. کنتراست صحنه مثلا ببین الان مثلا بزنم 3 بذارم ببین چقدر بد میشه. 2 بذارم بده. 1/1، 1/2، مثلا 1/1 فکر کنم اوکی بود، یکم نسبت به کنتراست صحنه. با گاما میتونیم کار بکنیم حدوداً، ولی نه اونقدر، مثلا 5/10 یا مثلا 1/1. گاما رو من زیاد بچه‌ها اصلا تیکش خاموش کنید. همون 1 بزنم کلا خاموشش بکنم. با گین آفست هم کار نداریم. قسمت شادو میتونیم کنتراست شادو رو بریم بالاتر و شادوهای خیلی بیشتری داشته باشیم. 3 مثلا 4. ولی خب نمیخوام، حالا 1/1 فکر کنم اوکی باشه. یکم تیرگی داشته باشیم داخل صحنه. ساتوریشنشون هم که میتونیم تغییر بدیم. بچه‌ها اینجا ساتوریشن بزنم خیلی زیاده، 1/2 میذاریم فکر کنم بهتر باز خودش رو نشون بده. حالا نکته دیگه هم که هستش، یکم این جلسه طولانی شد چون بعد نکات رو بهتون بگم. بچه‌ها اینا لود نشده اصلا اشکال نداره، اینا همشون اوکی میشن. یکم اینا رو تغییر بدید، اینا برمیگردن حالت قبلی خودشون معمولا. فکر می‌کنم یکم جابجا بکنیم.
درست میشه الان خود به خودشون. مثلا اینجا میتونین دوربین بذارین. من جی رو میزنم که دوربین ها برگرده. مثلا از همین دوربین بچه ها ببینید، از همین دوربین میتونیم بزنیم کنترل دی بزنیم، از در واقع صحنمون، در واقع از دوربینمون کپی میگیره. حالا میتونیم اینجا دوباره بیایم داخل صحنه سوممون به این صورت، در واقع صحنه سوم که نه، دوربین سوممون. مثلا از اینجا میتونیم رندر بگیریم یا از اینجا میتونیم یه رندر بگیریم. اینجا هم همینطور. اینجا خیلی باحاله، رندرش خیلی به نظر من جالب میشه. به این صورت اینو میذاریم اینجا باشه. اینجا دوباره یه سینماتیک دیگه درست میکنیم واسه هر دوربین بچه‌ها، یه سینماتیک درست میکنیم و این دوربین رو میندازیم داخلش. ببینید همچین چیزی ما میده. خب حالا دوباره با همون، در واقع چون دوربینمون همونه، با همون تنظیمات در واقع میتونیم خروجی بگیریم. یا اصلا میتونیم مثلا کلن برش داریم افقیش بکنیم یا عمودیش بکنیم که اون دیگه به شما بستگی داره. ببینید همین چیزی. یه صحنه اینجوری کشیده میتونیم داشته باشیم، بکشیمش این و میایم داخل دوربین و اینو بزنیم و دوربین در میاد. کامرا رو یه سرچ بکنم، بزنیم الان میری داخل دوربین. یعنی داخل دوربینه. یکم میتونیم زومش بکنیم. از حالت زومه اینا رو من هی کم میکنم. ببینید همش باز میتونه تنظیم بشه. مثلا 40 میلیمتر نکنید، آروم آروم اینو من زیادش میکنم که همچین چیزی ما بده. حالا میتونیم بیایم اینجا. ببین بچه‌ها دو تا دوربینه. این دوربین رو مثلا کلا میتونیم خاموش بکنیم یا روشن بکنیم. این دوربین رو خاموش میکنم، اینا همینطور. بریم بچه‌ها اینجا الان تنظیمات رندر ما همون یعنی از اول اومده. میایم اینجا، اینا رو روشنش میکنم. این تنظیمات رندر رو میخوام سیوش بکنم. میایم اینجا سیو پریست رو میزنم، مثلا اسمشو میذارم رندر 1. اوکی الان سیو شد. خاموشش میکنم، میام اینجا. برید اومد اینجا ایناش با همون تنظیمات برای ما اینجا اومد. حالا میتونیم پس تریسینگ هم مثلا خاموش بکنیم که حالا اونایی که آرتیکس ندارن راحت تر بتونن خروجی بگیرن. اینا بچه‌ها سعی کنید که اسمشو قبل رندر تغییر بدید. میذاریم که رندر بگیره. بچه‌ها نکته‌ای که بود این که ابعاد اینو ما باید جابجا بکنیم. 3840 در 2160 و اینا باید روشن بکنید بچه. این حتما یادتون باشه روشن بکنید و همین. اوکی و اوکی. ببین بچه ها رندرمون رو گرفتش بدون اینکه اصلا پس تریسینگ داشته باشیم. بذار ببندم ناکن ایناش. ببینید این همه الان میتونن همچین رندری بگیرن و به نظرم فوق العاده است. ناکن سایه ها عالی، همه چی خیلی خوب. فقط ناکن متریال حالا روش میتونیم کار بکنیم و خیلی بهتر از این میشه. این متریال من بگم بهتون خیلی خفن تر از این میشه. مثلا پرده روش کار بشه، صندلی و جاهای دیگه. حتما بچه‌ها رندر بگیرید و رندراتون رو در واقع حالا داخل اینستاگرام بذارید، تلگرام یا برام بفرستید. اگر داخل اینستاگرام گذاشتید حتما منو تگ بکنید که ببینم کاراتون رو و لذت ببرم از کاراتون، که ببینم و در واقع افتخار بکنم که همچین آدمای خفن اینجا هستن. ببینید بچه‌ها
ما الان بذارید من بیام داخل همین دیفالتش. ببین اینجا میتونید دوربین بذارید. این دوربین گوشن خیلی مهمه. نکنه اینجا میتونید دوربین بذارید رندر کنید. اینجا میتونید رندر کنید اینجا رو. بذار من جی رو بزنم اینا همه بره. بگید همچین جایی میتونید بذارید. اینو من بردارم. الان خود این الان رندره. اسکرین شات بگیری اصلا خودش حله. بگید اینجا میتونید بذارید. اینجا که دیگه خوراکه. اینجا اون فوکال لنز اینا همه رو باید تنظیم بکنید. یا مثلا از این مثلا میتونید رندر بکنید، زوم بکنید اینجا، از این رندر بگیرید، زوم بکنید این گوشه مثلا اینجا رندر بگیرید، اینجا مثلا. اینا دیگه همشون به شما بستگی داره و امیدوارم که این جلسه هم محیط بوده باشه که خیلی طولانی شد. سعی میکنم حالا داخل یوتیوب توی چند پارت بذارم این جلسه رو که همه بتونن خیلی راحت تر نگاه بکنن و یه دسته‌بندی باشه براشون. و همین، مرسی که تا آخر آموزش ما هم بودید و همین که میبینید آموزش رو و تمرین میکنید برای من خیلی ارزشمنده و لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. تا جلسه بعد، فعلا خدا نگهدار.